آقای عبدالحلیم خدام در سال 1984، یعنی 31 سال پیش، معاون حافظ اسد شد و تا سال 2000 که حافظ اسد از دنیا رفت معاون حافظ الاسد بود. 1 هفته رئیس جمهور بود، رئیس جمهور موقت، بعد بشار اسد رئیس جمهور شد، بعد معاون بشار اسد تا سال 2005 که استعفا. روزنامه الشرق الاوسط: الحديث عن داعش والنصره من جاء بداعش الى سوریا. کسی که مصاحبه میکند میپرسد از عبدالحلیم خدام که کلام از داعش هست و سوریه هست، کی آورد داعش را در سوریه؟ جواب میدهد: ایران هي التي احضرت داعش الى سوريا ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. ایران هي التي احضرت داعش الى سوريا ولا احد يشك في ذلك وانا اعرف ما اقول. ایران مسئول داعش، ایران داعش را به وجود آورده، ایران داعش را درست کرده در سوریه و کسی در این شک ندارد و من میدانم که چی میگویم. این تنها حرف ایشان نیست، حرف خیلی از محللین همینه، تحلیلگران سیاسی همینه.